سلام خدمت شما دوستان عزیز. بله همینجور که می‌بینید به میدون فردوسی تهران اومدیم. میدون فردوسی از اون جهت اومدیم که یکی از میادین خیلی مهم تهرانه که قیمت ارز یا پول ملی ایران معمولاً تو این میدون و تو خیابون فردوسی تعیین میشه. چهارگوشه این میدون در واقع دلال‌های ارز وای میسن و عمده صرافی‌های کشور ایران هم تو این میدون قرار داره. منتها ما تو این میدون یعنی تو خیابون فردوسی با چند جور نرخ ارز روبرو هستیم. یه نوع نرخ ارز هست که صرافی‌های دولتی اونو در واقع عرضه میکنن با کارت ملی و با پرداخت عوارض خروج از کشور و با داشتن ویزا و پاسپورت که معمولاً حدوداً 2-3 هزار تومان از ارزی که دلال‌ها عرضه میکنن ارزونتر هست. اما نرخ اصلی ارز در ایران همون نرخ هست که دلال‌ها در واقع دلار رو خرید و فروش میکنن و قیمت کالاها هم در ایران، قیمت همه کالاها، خودرو، ملک، مواد غذایی با همون دلاری هست که دلال‌ها خرید و فروش میکنن. اون دلاری که صرافی‌های دولتی در واقع میفروشن به مردم یه نوع دلاری هست که نوعی سوبسید هست به کسانی که قصد خروج از کشور رو دارن. دولت برای اینکه قیمت ارز رو بتونه کنترل کنه یه مقدار قیمت ارز رو تو صرافی‌های وابسته به خودش پایین‌تر نگه می‌داره تا قیمت ارز پایین باشه و معمولاً همچون که قیمت ارز تو صرافی‌ها پایین‌تر از قیمتی هست که دلال‌ها خرید و فروش می‌کنن، یه صف طویلی از مردمی که خواهان دریافت سهمیه دولتی هستن جلوی صرافی‌های دولتی شکل می‌گیره. این هم نمایی از میدون فردوسی که ما امروز به میدون فردوسی اومدیم تا ببینیم وضعیت در میدون فردوسی به چه صورت است. خب دوستان، هم مجسمه فردوسی در میدان فردوسی و این هم نمایی از میدون فردوسی و ساختمان‌های اطراف این میدون که همینجوری که گفتیم تو پیاده‌روهای میدون فردوسی عمدتاً دلال‌ها قرار میگیرن و بورس خرید فروش ارز هست. این هم ضلع جنوبش هم این خیابون هم در واقع همون خیابون فردوسی است که مهمترین صرافی ایران یعنی صرافی بانک ملی تو این خیابون قرار داره. ما بریم و وضعیت رو ببینیم که به چه صورت هست و همونجوری گفتم چند نوع نرخ ارز در این میدون وجود داره. دوستان همینجور که می‌بینید متاسفانه مجسمه میدون فردوسی رو هم شهرداری بدجور شسته و تقریبا دو رنگ شده این مجسمه. ما بریم و وضعیت اطراف میدون رو ببینیم. همونجوری که گفتیم دلال‌ها یکی از صرافی‌هایی که وجود داره روبرو همونجوری که می‌بینید صرافی بانک شهر هست که در حال حاضر ارز مسافرتی در واقع در حال توزیع ارز مسافرتی است که می‌بینید روبروی ورودی این صرافی بانک شهر هم شلوغ هست و مردم هجوم آوردن برای خرید ارز در واقع ترجیحی و ارزان‌تر از قیمتی که دلال‌ها عرضه می‌کنن. همچنین صرافی بانک شهر و حضور مردم برای خرید ارز ترجیحی. دوستان همونجور که می‌بینید ما مقابل صرافی ملی هستیم. همونجور که می‌بینید نرخ ارز رو صرافی ملی امروز بودن 27800 تومان، یعنی یه چیزی حدود 3000 تومان از نرخ دلال‌ها ارزون‌تره و همین باعث شده که یه سری از مردم برای خرید این ارز ارزان‌تر به صرافی‌هایی که این ارز رو عرضه می‌کنن هجوم بیارن. ما بریم و صرافی‌هایی که این ارز رو عرضه می‌کنن با هم دیگه ببینیم. این صرافی ملی این ارز رو عرضه نمی‌کرد، اما صرافی‌هایی که اون در طرف خیابون هستند همینجوری تو این مرکز تجارت جهانی فردوسی این صرافی‌ها این ارز رو به یه سری از اشخاص با کارت ملی و در واقع شناسنامه کارت ملی و عوارض خروج از کشور و ویزا و اینها پرداخت می‌کنن و همین باعث شده یه سری از مردم هجوم بیارن برای خرید این ارز. این هم همینجوری گفتم خیابون فردوسی که نرخ اصلی ارز در واقع نرخیه که دلال‌های این خیابون عرضه می‌کنن، نه نرخی که روی تابلوی صرافی‌ها هست. پس
نرخی که روی تابلوی صرافی هست نرخ واقعی نیست و نرخ واقعی همین نرخیه که دلال ها در واقع لفظ میدن. همینجور که می‌بینید حضور پرشمار مردم، پرتعداد مردم برای دریافت ارز سهمیه‌ای. همینجوری گفتیم دلالای ارز که نرخ اصلی ارز در واقع توسط اونها تعیین میشه. خب دوستان، همینجوری که خدمتتون عرض کردم در واقع تو ایران چند جور نرخ ارز داریم که تو این خیابون فردوسی و عقیده میدون فردوسی نرخ ارز تعیین میشه. خود دولت در واقع نرخ ارز رو توسط صرافی‌ها سرکوب میکنه، ارز رو سهمیه بندی کرده در حال حاضر. اما دلال‌ها هم اینجا حضور دارن که اونها یه نرخ بین خودشون دارن که در واقع همون نرخی که دلال‌ها بین خودشون یه حجم اندکی از ارز هم که بین خودشون رد و بدل کنن، اون حجم اندک ارز میشه قیمت واقعی ارز در ایران و در واقع قیمت اصلی ارز در ایران دست دلال‌ها هست، نه نرخی که صرافی‌های دولتی معمولا میزنن. صرافی‌های دولتی به افرادی که به خارج از کشور مسافرت میکنن با کارت ملی، ویزا، پاسپورت و همچنین عوارض خروج از کشور حدود $2000 ارز پرداخت میکنن. و اما دلال‌ها هم یه سری معاملات همینجوری گفتن، کسانی که بخوان از بازار آزاد ارز تهیه کنن و خرید کنن از دلال‌ها ارز تهیه میکنن و یه نرخ ارز هم بین دلال‌ها وجود داره. ما بریم و دلال‌ها رو ببینیم در میدون فردوسی که بله همینجوری که می‌بینید صرافی بانک شهر و حضور دلال‌ها و مردمی که برای خرید ارز اومدن. خب دوستان، همینجوری که مشاهده کردید حضور دلال‌ها بود در مقابل صرافی بانک شهر در دل جنوبی میدون فردوسی که همینجوری که گفتیم دلال‌ها ارز رو به قیمت بالاتری از مردم خرید میکنن و همون نرخی که دلال‌ها ارز رو خرید و فروش میکنن میشه قیمت واقعی دلار در ایران. هرچند که دولت خرید و فروش ارز رو محدود کرده و به هر نفر که میخواد به خارج از ایران سفر کنه حدوداً $2000 پرداخت میشه. اما تعداد دلال‌ها اونقدر زیاد هست که اینها بین خودشون ارز خرید و فروش میکنن و نرخی که بین دلال‌ها خرید و فروش میشه همون نرخی هست که ما تو کانال‌های تلگرامی و اینستاگرامی میبینیم و البته اونها هم در کنترل دولت هستن، اما خب اینجا هم در کف بازار هم نرخ تعیین میشه. یکی دیگه از صرافی‌ها رو ببینیم در دل شمالی میدون فردوسی که اینجا هم دلال‌ها و کسانی که خواهان خرید ارز سهمیه‌ای هستن به این صرافی هجوم بردن.
که دیدید حضور کسانی بود که خواهان خرید ارز سهمیه‌ای یا دولتی هستند در مقابل صرافی اردوخانی و این هم حضور دلال‌ها در اینجا. خب دوستان، یکی دیگه از خیابون‌هایی که در خیابون فردوسی روبروی سفارت انگلستان دقیقا قرار داره و نرخ ارز و در اینجا هم تعیین میشه خیابون منوچهریه. ما همینجور که می‌بینید در حال حاضر در مرکز خیابون منوچهری هستیم. دقیقا روبروی سفارت بریتانیا یه حالت پارک مانند کوچیک وجود داره که دلال‌های ارز معمولا اونجا هم وای میسن و نرخ ارز به نوعی در اونجا هم تعیین میشه. اما همینجور که گفتم تعیین کننده نرخ ارز در ایران همون دولت هست که با سهمیه بندی کردن ارز و محدود کردن معاملات ارز سعی در کنترل نرخ ارز داره. بنابراین همینجور که گفتم صرافی‌های دولتی به هر شخصی که به خارج از کشور بخواد مسافرت کنه بیش از $2000 سهمیه نمیدن و به نوعی ارز سهمیه بندی شده است. اما همینجور که می‌بینید در این پیاده‌روها در این پارک دلال‌های ارز نیستن و معاملات دلالی هم ادامه داره. همینجور که می‌بینید اینها دلال‌های ارز هستند که در خیابون منوچهری سر تقاطع فردوسی و منوچهری به کار معامله ارز مشغولند. روبرو همینجور که می‌بینید سفارت بریتانیا، سفارت انگلستان که پرچم کشور اوکراین رو بالای سردر سفارت بریتانیا نصب کرده. روبروی سفارت بریتانیا این قسمت که می‌بینید که دیگه ما داخل نمی‌ریم دلال‌های ارز هستن که به کار خرید فروش ارز مشغولند. خب همینجور که می‌بینید اینجا عمده صرافی‌ها دیگه خرید فروشی ندارن چون که تعطیلشون کرده دولت و خرید فروش ارز عمدتاً توسط دلال‌ها صورت می‌گیره. خب دوستان، همینجور که دید مرکز اصلی خرید و فروش دلال‌های ارز در خیابان منوچهری بود که ما مشاهده کردیم و همین ببینید مراکز صرافی‌ها و اینها دیگه ارز خرید و فروش نمیشه و عمدتاً بازار ارز رو دولت در اختیار دلال‌ها گذاشته. دلال‌ها هم به صورت عمده دلال‌های دولتی هستند و بعضی از دلال‌های غیر دولتی هم بینشون حضور دارن.